بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیز، خوش آمدین دوباره به چینل یوتیوب ایمالز IT LAB. امروز میخوایم که هفتمین ویدیو نتورک پلاس را برای شما آماده بسازم. اگر میخواین که همه ویدیوهای نتورک پلاس به دسترس شما قرار بگیرد، پس چینل یوتیوب ایمالز IT LAB را سابسکرایب نموده و زنگوله را فشار دهید تا همه ویدیوها آن تایم به دسترس شما قرار بگیرد. موضوع امروز ما که هسته Session Layer in OSI Reference Model است. ما شما فیزیکال لیر، دیتا لینک لیر، نتورک لیر، ترانسپورت لیر مورد مطالعه قرار داده بودیم. موضوع امروز ما که هسته سیشن لیر است. What is session layer? Connection between two network devices like a host and a server is called session layer. وصل کردن دو شبکه یا دو دیوایس از شبکه را مانند یک هاست باشه و یا مانند یک هاست همراه با یک سرور باشه، این به نام چی یاد میکنه؟ به نام سیشن لیر یاد میکنه. یعنی موضوع از چی هسته؟ هاست میتونه که ما باشیم، ما میخوایم که در براوزر خود لاگین شویم. وقتی که در براوزر خود لاگین شویم، اگر بخوایم که به سرور گوگل متصل شویم، به سرور یوتیوب متصل شویم، به سرور فیسبوک متصل شویم، او توسط چی انجام میشه؟ توسط سیشن لیر ان OSI رفرنس مدل انجام میشه. در سیشن ما میتونیم که سه مرحله را طی بکنیم. کرییت سیشن آیدی، اول که هست استارت سیشن باید سیشن آغاز شوه، دوم که هست منیج سیشن است، سیشن باید مدیریت شوه، و سوم که هست اند سیشن، سیشن چی شوه؟ خاتمه پیدا بکنه. For example، به طور مثال when we are logging in a Facebook account inserting username and password start session. به طور مثال میگه وقتی که ما لاگین میشیم در فیسبوک ما و ما یوزرنیم نوشته میکنیم همراه پاسورد، این چی میشه؟ سیشن استارت میشه، جلسه آغاز میشه. And when working on a Facebook، و وقتی که ما در فیسبوک کار میکنیم it is the management، این مدیریت شد. And when log out of your account that is the end، و وقتی که ما از فیسبوک لاگ اوت میشیم این به نام چی یاد میشه؟ به نام end سیشن یاد میشه. یک مثال دیگه میخوایم برای شما بتونم. به طور مثال ما میخوایم که در جیمیل خود لاگین شویم. وقتی که در نوشته میکنیم که www.gmail.com، وقتی که ما هاست هستیم نوشته میکنیم که www.gmail.com، با سرور جیمیل وصل میشیم. وقتی که با سرور جیمیل وصل میشیم این کار سیشن است. با سه مرحله را انجام میده. اول باید ما یوزرنیم و پسورد جیمیل خود بزنیم، بعدا مدیریت میکنیم، یا ایمیل روان میکنیم یا ایمیل به دست میاریم یا کدام اتچمنت میخوایم ببینیم، این مدیریت میشه. و دوباره وقتی که ما از ایمیل خود لاگ اوت میشیم این به نام چی یاد میکنه؟ به نام اند سیشن یاد میکنه. پرزنتیشن لیر است. این ششمین لیر OSI reference model است. What is presentation layer? This layer has to present the data with the same format to destination. این لیر میگه پرزنت میکنه دیتا را به همان فرمتی که هست، سیم فرمت، با کجا؟ به دستینیشن، به هر جایی که خواسته باشیم. مثلا پرزنتیشن چی کارشی است؟ ما میخوایم که عکس روان بکنم. پرزنتیشن لیر او رو تشخیص میده که عکس میخوام روان بکنه یا ویدیو رو میخوام روان بکنم. پرزنتیشن رو چی میکنه؟ تشخیص میده که ویدیو روان میکنه. میخوام که ایمیل روان بکنم، فایل پی دی اف یا داکس یا مثلا فایل اکسل، این پرزنتیشن چی میکنه؟ برای ما شما تشخیص میده. که سه مرحله دیگه هم تطبیق میشه. اول کاری که میکنه اکستنشنش شناسایی میکنه، کنترل د فرمتش کنترل میکنه. همین فایل که ما سند میکنیم اکستنشنش DOX است، GPG است، GPG است و یا DOCX است، اکسل است، چی است؟ یا PDF است یا فایل HTML است. این رو ما چی میکنه؟ تشخیص میکنه. مرحله دوم که است انکریپت میکنه فایل ما را. انکریپت یعنی چی؟ it encrypts the data due to security issues. وقتی که ما میخوایم عکس روان بکنیم، او را برای ما شما عکس برای ما روان نمیکنه به شکل نمو فوتو که باشه، او را با ما انکریپتش میکنه. انکریپت یعنی چی؟ ما در این قسمت میخوایم برای شما نمایش بدم. به طور مثال ما میخوایم که اینی عکس روان بکنم. وقتی که یک سن میشه با این شکل روان نمیشه، این را برای ما شما تبدیل میکنه به علامت نمبر یا به هش، به همونطور دلار ساین، علامه فیصدی، علامه اند، علامه استریک، به این شکل چی میکنه؟ نوشته میکنه و سندش میکنه. با دستینیشن که میرسه دوباره او را دیکریپت میکنه، یعنی پس به حالت تصویر را میاره و به اصل مقصدش میرسونه. سیوم کسی کمپریس میکنه.
To easy transferring the data is compressed but does not decrease the data. کمپرس یعنی چی معنی؟ یعنی فشرده سازی، او را فشرده میسازه. امی دیتا ما را انتقال میته به شکل فشرده، اما دیتا را دیکریز کاهش نمیته. بعضی ها فکر میکنه کمپرس منظورش است وقتی که ما میخوایم 3 جی بی فایل روان بکنیم و 3 جی بی را با ما به 2 جی بی تبدیل میکنه. نه خیر، نه، اون فایل 3 جی بی تون 3 جی بی میباشه. اما وقتی که ما شما 3 جی بی روان میکنیم در امو حافظه های خالی هسته، فری اسپیس هسته. اما فری اسپیس از بین میبره و او را چی میسوده؟ فشرده میسوده. فایل اصلی ما را چی میکنه؟ انتقال میده. هفتمین لیر که هسته عبارت از Application OSI Reference Model هسته. Providing an interface between a user and web server. ای برای ما شما چی میکنه؟ یک میانجی است میان یوزر و وب سرور. یوزر کی هسته؟ یوزر ما هستیم. یوزر میتونه یا هر شخصی که از کامپیوتر استفاده میکنه، از فون استفاده میکنه، او رو به نام یوزر یاد میکنه. یک میانجی است میان چی؟ وب سرور. اپلیکیشن به طور مثال میخوایم که واتساپ استفاده بکنم، به طور مثال براوزر استفاده بکنم، فیسبوک استفاده بکنم، مسنجر استفاده بکنم، وایبر استفاده بکنم. شما میگه یوزر هستین. وقتی که یوزر هستین ما میخوایم چی کنیم؟ به واتساپ بریم. این برای امی اپلیکیشن برای ما شما یک میانجی میشه که استفاده ما بتونیم از زمان اپلیکیشن بکنیم. For example when we enter www.facebook.com، وقتی که میگم ما در سرچ انجین ما نوشته میکنیم www.facebook.com، این براوزر در براوزر خودش چی هست؟ یک اپلیکیشن هست. It provides the HTTPs automatically. و همچنان توسط اپلیکیشن ما پروتکل هم تشخیص میده که شما از کدام پروتکل استفاده میکنین. به طور مثال ما در این قسمت آمده باز میکنم. کدوم که در این قسمت ما باز کردم نوشته میکنم که google.com. در صورت که ما google.com نوشته کردم، حال ما ایره کنترل سی میگم و ما وینکی پلاس آر نوتپد باز میکنم. ببینم در صورت که ما ایره پیست بکنم ما در کدام سایت رفتیم؟ در HTTP پروتکل شو ما تشخیص میده که Hypertext Transfer پروتکل هست. میگه شما از این پروتکل استفاده میکنین. کار اپلیکیشن پروتکل هم به ما تشخیص میده و همچون یک میانجی است که ما به کدام سرور لاگین میشیم. ببینید ما به سرور گوگل لاگین شدیم. این هم کار اپلیکیشن OSI Reference Model است. خب ما در این قسمت میخوایم که گفتنی های داشته باشم. در این قسمت ببینین در این قسمت ما تصویر برای شما باز کردم. ببینین که 7 لیر ما شما مورد مطالعه قرار دادم. عبارت از فیزیکال لیر، دیتا لینک، نتورک، ترانسپورت، سیشن، پرزنتیشن، اپلیکیشن. این 7 لیر که هسته، 3 لیر اینا که هسته، 3 لیر هفتمی، لیر ششمی و لیر پنجمی. اینا که هسته در کجا کار میشه؟ در جاهایی که چی داشته باشه؟ OS داشته باشه. OS به معنای چی؟ OS به معنای Operating System. Operating System چی هسته؟ Operating System به طور مثال کامپیوتر ما شما ویندوز داره، آیفون های ما شما iOS داره، به همانطور کامپیوترهای سیسکو که هست از خود یک نوع OS داره، به همانطور سرورهای ما شما که سرور 2012 2008 2016 به همانطور 2019 داره. یعنی هر دیوایس ما که OS داشته باشه در هو مکملا همه لیرها کار میده، از اپلیکیشن لیر شروع الا فیزیکال لیر. و همیشه وقتی که ما از این سه لیر بالایی استفاده میکنیم او چی می داشته باشه؟ او حتما او حتما چی داره؟ OS داره، اپراتینگ سیستم داره، سیستم عامل داره، یعنی آمیانه بگیم ویندوز داره. اما این 4 تا دیگهش که هسته، 4 تا دیگه که هسته، اینا چی در کجا کار میشه؟ اینا که هسته در نتورک کار میشه. این 4 تا که هسته در کجا کار میشه؟ در نتورک کار میشه. مکمل استفاده در کجا هسته؟ در نتورک است که ما شما همیشه مورد مطالعه قرار دادیم که فیزیکال در چی کار میشه، دیتا لینک، نتورک و ترانسپورت همش مورد مطالعه قرار داده بودیم. اما هر دیوایسی که OS داشت او هر هفت چی کار میشه؟ امی هر هفت OSI رفرنس مدل کار میکنه داش. اما اگر تنها مثلا سویچ داریم، سویچ که هسته چی کار میشه؟
مثلا مثال راوتر داریم، راوتر در چی کار میشه؟ به همانطور کامپیوتر داریم، وقتی کامپیوتر داریم چی داره؟ او اس داره. وقتی که او اس داره هر 7 لیرها در رو چی میکنه؟ کار میده. میایم در قسمت TCP IP مدل هستم. ما شما OSI رفرنس مدل خواندیم. بعد از OSI رفرنس مدل TCP IP مدل با بازار ریلیز شد یا با بازار آمد. امی OSI رفرنس مدل که هسته یعنی اپدیت خدا نساخت، اپگرید نکرد، کار نکرد. اونمو 7 لیر که ساخت با مو سیستم که بود. اما بعد از او دانشمندا کار کردن، مدل را ساختن به نام TCP IP model was created by DoD of USA. DoD یعنی چی هست؟ Department of Defense of USA. ایرا Department of Defense هست در USA موقع داره. مدل ساختن به نام TCP IP model. او OSI مدل بود، ای TCP IP مدل بود. When we are talking about the protocols we refer to the TCP IP model. وقتی که میگم ما صحبت میکنیم در مورد پروتکل، ترجمه تا به چی؟ به TCP IP model. It has 4 layers که 4 لیر داره. اول چی بود؟ OSI reference model برای ما شما آمد که physical layer بود، data link layer، network، transport session، presentation application. بعدن OSI که بود در پهلویش یک کمپانی دیگه آمد که به نام چی نامگذاری کرد؟ به نام TCP IP model. TCP IP model چی را ساخت؟ امی اپلیکیشن، ترانسپورت، اینترنت با مونتر نتورک که همین اپلیکیشن که در این قسمت می‌بینین پرزنتیشن و سیشن که شما تماشا میکنین با چی نامگذاریش کرد؟ به نام اپلیکیشن نامگذاریش کرد. همین کارا میکنه. اپلیکیشن، پرزنتیشن و سیشن، هر سه کار اینا را چی کرد؟ با یک نامگذاری کرد به نام چی؟ به نام اپلیکیشن. و در این قسمت که هسته ترانسپورت با ترانسپورت برای ما شما رینیم کرد. نتورک با چی رینیم کرد؟ با اینترنت رینیمش کرد. و اینجا هم ببینین دیتا لینک و فیزیکال با چی رینیم کرد؟ با نتورک اکسس برای ما شما رینیمش کرد. با چی؟ با نتورک اکسس. اما در آن زمان کمپانی OSI بودک. کمپانی OSI که بود کمپانی TCP را هم برای ما شما در این قسمت آورد. اما بعدن که OSI کار خدا ایلا کرد یعنی سرش کار نکرد، بعدن که نیو TCP IP اینمی کمپانی TCP IP مدل نیو TCP IP را ساخت. گوره باز پس دوباره با 5 لیر تقسیم بندی کرد که اپلیکیشن، پرزنتیشن، سیشن با اپلیکیشن رینیم کرد و ترانسپورت با ترانسپورت، نتورک با نتورک، دیتا لینک پس دوباره با دیتا لینک و فیزیکال با چی؟ با فیزیکال ماند. بعد از اون امی کمپانی OSI که استفاده خدا نکرد که توسط کمپانی آیزو که تشکیل شده بود. وقتی که سر از این کار نکرد دیگه باز نیو TCP IP پس دوباره 5 لیر با بازار ریلیز کرد که همه کارها را چی کنه؟ اینمی اپلیکیشن، ترانسپورت، نتورک، دیتا لینک و فیزیکال انجام بده. اما یک چیز میخوایم یادآور شم، وقتی که ما میخوایم بحث بکنیم بالای OSI رفرنس مدل یا بالای TCP، همیشه صحبت های ما شما که سر از این 7 لیر هسته. در هر آن جایی که شما کتاب ها را ببینین، ویدیو ها را میخواین ببینین، هر نوع ویدیو، هر نوع کتاب هایی که شما میخواین ببینین، از امی 7 لیر بحث میکنه، از TCP IP بحث نمیکنه. در این قسمت برای ما شما 7 لیر چی کرده؟ با 5 لیر تقسیم بندی کرده. اما همیشه سوالات ما شما که میایه در امی صنفای آنلاین ما شما از امی OSI رفرنس مدل میایه. بعدن Encapsulation and Decapsulation داریم. یکی ما Encapsulation داریم و دیگه Decapsulation داریم. دیتا ها وقتی که ما اگر از کامپیوتر بخوایم که روان بکنیم، از یک کامپیوتر ببینین اینی یک پی سی است، میخوایم به پی سی دیگه روان بکنیم. از این پی سی تا به پی سی ای که چقدر راوتر است، که چقدر سویچ است و هر آن چیزی که هسته، ایناش با ما ارتباط نداره. اینا دیتا وقتی که جسن میشه تا به اینجا چی کار انجام میشه؟ اول انکپسولیشن است، از اپلیکیشن شروع میشه. اپلیکیشن برای ما شما چی بود؟ گفتم برای شما که پروتکل تشخیص میداد که از چی نوع پروتکل استفاده میکنی. به همون طرف چی می؟ یک اینترفیس بود میان چی؟ میان یوزر و سرور که در لیر 5 پی دی یو اصل دیتای ما شما است که در لیر 7 دیتا می باشه. پرزنتیشن در لیر پرزنتیشن هم اصل دیتا خود دیتا می باشه که در پرزنتیشن برای ما شما چی کار میکرد؟ انکریپتش میکرد، اکستنشنش تشخیص میداد و همچنین کامپرسش میکرد. و در سیشن هم که بود بازم اصل دیتا می باشه، اما برای ما شما
جلسه را استارت میکرد و جلسه را منیج میکرد. اینجا جلسه اند نمیشه. جلسه اینجا متوجه باشین که این نمیشه. وقتی که ما دیتا رو میخوایم روان بکنیم فقط چی میشه؟ استارت میشه و منیجش میکنه. بعدن میاد در لیر ترانسپورت. در لیر ترانسپورت که است اینمی دیتا که است به سگمنت ها تقسیم میشه. با شما گفته بودیم که سگمنت چی بود؟ اما دیتا را که 10 جی بی رو وقتی که ما میخوایم روان بکنم از یک کامپیوتر به کامپیوتر دیگه این مکمل 10 جی بی رو برای شما روان نمیکنه. اونها رو به سگمنت های کوچک تقسیم بندی میکنه. یعنی از 1500 بایت زیاد نباشه، از 64 بایت ور چی نمیکنه کم نمیسوزه. این رو ما کار نمیکنیم. این کار خود اینمی دیوایس های کار میکنه. سگمنت ها رو امیر چی میکنه؟ دیتا های ما رو به سگمنت های کوچک تقسیم میکنه و سند میکنه از یک پی سی به پی سی دیگه. خب وقتی که از این مرحله طی میکنه میام در مرحله نتورک میرسه. در مرحله نتورک هست اینمی اصل دیتا و سگمنت ها که دیتا ها که تقسیم بندی میشه به یک پکت تقسیم بندی میشه. پکت چی شد؟ ایره چی میسازه برای ما؟ شما مثل یک باکس میسازه. تشخیص میده که از کدام آی پی اینمی سند شوه، از کدام آی پی سند شوه. بعدم به دیتا لینک میبه فریمز. اینجا برای ما شما چیکار میکنه؟ مک ادرس رو تشخیص میده که از کدام دیوایس، از کدام مک ادرس میخواد که دیتای ما چی شوه؟ سند شوه. بعدا میبه فیزیکال، یعنی با مو کامپیوتر ما به هر آن چیزی که میباشه اینا به 01 تقسیم بندی میشه به بیتس. وقتی که بیتس میگیم این به چی تبدیل میشه؟ به 01 تقسیم بندی میشه. این مرحله انکپسولیشن بود. از این کامپیوتر مواد آماده شد، حالا میخواد که روان بکنه. به این سرور میه، به این سرور میه تا که به این کامپیوتر برسه به اون شکل فیزیکال میرسه. به شکل فیزیکال میرسه به 01. بعدن چی کار میکنه؟ برای ما شما مک ادرس اینجا که تشخیص داده بود که از این مک ادرس به این مک ادرس بره. به این مک ادرس اینجا مک ادرس خودش شناسایی میکنه که این به این مک ادرس این آمد. بعدن آی پیش تشخیص میده که از آی پی کلاس سی به طور مثال به این کلاس رسید 192.168.1.1. اینجا 192.168.1.2 به آی پی نتورک بعدی ما هم شناسایی شد. بعدن ترانسپورت در اینجا هم به سگمنت هایی که تقسیم بندی شده بود پس هم کل دیتا ها جمع آوری میشه که 10 جی بی که بود اینجا به 10 جی بی برای ما شما چی میکنه؟ میرسه. و بعدن در سیشن اینجا که هسته بازم برای ما چی میکنه؟ منیج میکنه، مدیریت میکنه. اینجا اند نمیکنه، اند در اخیر میشه دیگه وقتی کل کار ما تمام میشه. در پرزنتیشن اینجا که برای ما شما چی کار کرده بود؟ در پرزنتیشن در پرزنتیشن که بود اکستنشن که تشخیص داده بود که جی پی جی است یا جی اف است یا فایل اچ تی ام ال است. اینجا هم میگه که بله فایل جی پی جی است، جی پی جی است. و بعدا برای ما شما چی میکنه؟ اینجا که انکریپتش کرده بود اینجا دوباره برای ما شما چی میکنه؟ دیکریپتش میکنه. یعنی به مو علامت نمبر به دلار ساین که تبدیلش کرده بود اینجا برای ما شما چی کرد؟ پس به اصل دیتا رو برای ما شما آورد. و بعدا به همون طور که کامپریسش کرده بود فایل ما رو فشرده ساخته بود به دسترس برای ما چی کردیده؟ قرار داد. و بعدا اپلیکیشن که هست پس دوباره برای ما شما تشخیصش میده که نمی فایل برای ما شما رسید و دیوایس ما چی میشه؟ اند سیشن میشه. این هم موضوع امروز ما. اگر ویدیو مورد پسند شما قرار گرفت پس ویدیو را لایک کرده و چینل یوتیوب ایمالز IT LAB را سابسکرایب نبوده و زنگوله را فشار دهید تا همه ویدیوها آن تایم به دسترس شما قرار بگیرد.